از صدای سخن عشق ندیدم خوشتر، یادگاری که در این گنبد دوار بماند. میگویند عشق وطن از آسمان ها آید و لطف خدایی آرد و از روح پاک بر دل عاشقان نشیند و پیوند دل دوستداران گردد. پیوند یگانگی بندد و عهد محبت استوار دارد. اشک شوق دلدادگان میهن بارشی است که بر گلزار دل دلداران بارد و خورشید تابان مهر وطن گل و ریحان عشق به بار آرد. سخن از حماسه است، از جانبازی و فداکاری است، از عواطف انسانی است. سخنی که شنونده را به تفکر وادارد، چراغ راهی باشد، امیدی به دلی آرد و یا آرامش و آسایش خاطری. دلی شاد دارد و لبخندی بر لب آرد. سخن اینجاست که انسانها اصلی دارند و با آن اصل وصلی و دائم در جستجوی اصلند و طالب وصل و عاشق عشق. بلی، سخن از مهر و وفا و محبت و صفاست. سخن از خلوص نیت است، از معنویات خاطر شماست. حرف دل است، دلی که هر جا بوی محبتی آید رو بدان سو نماید و به هر که صفایی دارد جان عرضه سازد. دلی که هر عنایتی را ارادت ورزد و هر مهری را جان در قدم ریزد. که به راستی دل جای مهر است
نه کین، و جان از دوستی جان گیرد، که دوستی و محبت کلید درهای بسته است و مرهم دلهای شکسته. شعری از پژمان بختیاری در مورد وطن عزیزمان ایران. اگر ایران به جز ویران سرا نیست، من این ویران سرا را دوست دارم. اگر تاریخ ما افسانه رنگ است، من این افسانه ها را دوست دارم. اگر آب و هوایش دلنشین نیست، من این آب و هوا را دوست دارم. اگر نای و نوایش جانگداز است، من این نای و نوا را دوست دارم. به شوق خار صحراهای خشکش، من این فرسوده پا را دوست دارم. من این دلکش زمین را می پرستم، من این روشن سما را دوست دارم. اگر بر من ز ایرانی رود زور، اگر بر من ز ایرانی رود زور، من این زورآزما را دوست دارم. اگر آلوده دامانی اگر پاک، اگر آلوده دامانی اگر پاک، من ای مردم شما را دوست دارم. من ای مردم شما را دوست دارم.